و نام خدایی که زیبایی ها را دست می دارد. سیده عبدالله زاده هستم و صدای ما را می شنوید از استودیوی رادیو مهر. باری دیگر با یکی از بخش‌های برنامه جذاب و شنیدنی حکایاتی از گلستان در خدمت شما مهربانان هستیم. حکایاتی از گلستان با تهیه کنندگی مدینه حیدرزاده و صدا برداری و تدوینگری محمد حکیم کاری است از بخش فرهنگ و اجتماعی رادیو مهر. حکایتی که امروز تقدیم می شود درباره رعایت اعتدال و میانه‌روی در روابط است. از نظر اسلام، دوستی نسبت به زیبایی های راستین انسان را به قله تکامل سیر می دهد و دوست داشتن زیبایی های دروغین او را کور و کر می کند. از این رو اصلی ترین معیار محبت که حد و مرز آن را تعیین می کند، محبت است که برای خدا و هدف نهایی آن یعنی رسیدن به خدا باشد. مثال محبت به همسر و فرزند باید در همین راستا باشد و این محبت نباید به گونه باشد که انسان را از یاد خدا غافل کند و منجر به فراموشی خدا شود که در این صورت پسندیده نیست. دین اسلام دین اعتدال و میانه رو است و ما مسلمانان باید که در همه امور میانه روی داشته باشیم، حتی در دوستی ها و دشمنی هایمان. بزرگان همیشه توصیه می کنند که با دوستانتان در حد دوست و همراه شوید که اگر روز این دوستی و پیوند از هم گذشت به زیان شما نشود، یعنی به شما آسیبی نرسد. مثال رعایت اعتدال در گفتن سیر و اسرار به ایشان. اینچنین اگر در روابط و معاشرتمان با کسی دچار مشکل و قهر و جدایی شدیم، نیز باید همیشه راهی برای بازگشت بگذاریم. شاید که سوی تفاهم ها از بین رود و شما خواهان برقرار ارتباط دوباره باشید و البته این مسئله هم منطقی است و هم عقلانی. در این باره شیخ سعدی حکایت جالبی دارد که در آن چوپان پدری خیرتمندی داشت. روزی به پدر گفت: ای پدری دانا، به من آنگونه که از پیرانی آزموده انتظار می رود یک پند بیاموز. پدر گفت: به مردم نیکی کن، ولی به اندازه، نه به حدی که طرف را ارکه کند، مغرور و خیره سر نماید. دوستان عزیز، در این لحظه شما را به شنیدن حکایت امروز دعوت می کنم. با ما همراه باشید. حکایت
خشم بیش از حد گرفتن وحشت دارد و لطف بی وقت هیبت ببرد. نه چندان دروشکی کن که از تو سیر گردند و نه چندان نرمی که بر تو دلیر شوند. دروشکی و نرمی به هم در به هست، چو فاسد که جراح و مرهم نه هست. دروشکی نگیرد خیردمند پیش، نه سستی که ناقص کند قدر خیش. نه مرخیشتن را فزونی نهد، نه یک بار تن در مزلت دهد. شبان با پدر گفت ای خیردمند، مرا تعلیم ده پیرانه یک پند. بگفتا نیک مردی کن نه چندان، که گردد خیره گرگی تیز دندان. دوستان و همراهان برنامه، ضمن تشکر از صبر و حوصله شما عزیزان، باید به یک نکته بپردازیم. اینکه کلمه فاسد در مصرعی چو فاسد که جراح و مرهم نهست، به معنای کسی است که فست و هجامت می کند. فست کردن یعنی رگ زدن برای انجام خونگیری. همانطور که پیشتر گفتیم، انسان عاقل در همه حال میانه رو است، حتی در دوستی ها و دشمنی هایش. ما می دانیم که یکی از مهمترین سبب ها در رویش گل و گیاه نور آفتاب است، لیکن اگر بیش از حد و اندازه اش باشد، باعث نابودی و پژمردگی گل می شود. نکته دیگر این که اگر کسی در محبتهایش حد و مرز نگذارد، کم کم در نزد دیگران و مثل وظیفه در دوشش میماند و انتظارات از او زیاد می شود و این هرگز درست و پسندیده نیست. خلاصه این که قدر یکدیگر را بدانیم و در همه حال اعتدال و میانه‌روی را در زندگی ما نگه داریم و حتی در بدترین شرایط نیز تمام پلهای پشت سرمان را خراب نکنیم. کسی چه می داند؟ شاید روزی لازم شد تا کمی به عقب بازگردیم و به برخی از دشمنی ها و جدایی ها پایان بخشیم. با هم مهربان باشیم. در پایان شما خوبان را به خدای منان می سپاریم و برای تا نهایت خوشبختی و سعادت را آرزومندیم. خدا نگهدار. برای دریافت پادکست های بیشتر و برنامه های متنوع رادیو مهر، ارمغان امید و آینده، می توانید به واتساپ ما با شماره +90 531 623 0676 پیام دهید و با ما در ارتباط باشید. اینچنین در کانال یوتیوب و فیسبوک رادیو مهر آبونه شده و ما را همراهی کنید. www.radiomehr.org